قراره 5 تا آقا و 5 تا خانومو وسط طبیعت وحشی ول کنن. گروهی که بتونه بیشتر دووم بیاره این $500,000 رو میبره. بهتون 3 روز وقت میدم. پول همش مال شما ماست. قراره این طرف جنگل بمونید و شما هم این طرف و به هیچ عنوان نباید از این پل بگذرید وگرنه رد صلاحیت میشید. خب برید واسه شب اول خودتون آماده کنید. امیدوارم ببازیم بدبختا. آقایون یا خانوما ببینیم کدومشون میبرن. امکان نداره دخترا شکستمون بدن. زور مردا رو که نداره. به نظرتون پسرا در چه حالن؟ افتضاح، احتمالاً طاقتشون تاق شده. ما پوست کنفتیم، بیدی نیستیم که با این بادا بدرزیم. شاید یکم گشتمون بشه. ای بچه توت فرنگی. هر چیزی که این اطرافه احتمالاً تو لیست غذاها. از الان دارم یه پناهگاه تو ذهنم میسازم. اینها چه پناهگاهی. خونه جدیدمون خوش خانوما چند کیلومتر اونورتر یه محل خوب واسه کمپشون پیدا کردن. اینجا آب خیلی بد پیدا میشه. امیدوارم رد آب سالمو بزنیم و بتونیم یه منبع آب تازه پیدا کنیم. آها پیدا شد. شاید الان همه چیز گل و بلبل باشه ولی ورق به زودی برمیگرده.